Hello. Hey Yuzasif, how are you? باید بگیم بهش بخنده. Please laugh. What? Laugh again. Your wish is my command. I like this voice. Thank you. I have something nice to say to you too. Do you want to hear it? Yes. Here you go. You are the best ever, even better than chocolate. در مورد دستیار صوتی گوگل اسیستنت باهاتون صحبت کنیم و ببینیم چجوری کار میکنه، چجوری تو زندگی روزمره‌مون میتونه به دردمون بخوره و اینکه ازش سوال بپرسیم و بدون اینکه نیاز باشه تایپ کنید، حتی میتونید به صورت وایس، به صورت صوتی بهش کامنت بدید، باهاش صحبت کنید، ازش سوال بپرسید، هر چیزی که تو ذهنتون باشه. یه چیز خیلی جالب و ایدئالیه. بریم که داشته باشیم. من صفحه گوشیمو اینجا آوردم که خب اسیستانت رو باز میکنم، منتظر میمونم که وقتی که داری صحبت میکنید فکر میکنه داره یه چیزی بهش میگه. اگه وقتی که داری صحبت میکنید باهاش همیشه سعی کنید این سه نقطه‌ای نباشه، اینجوری علامت میکروفون باشه. پس گوگل اسیستنت رو باز میکنید، علامت میکروفون رو میزنید، سه نقطه میاره، بعد شروع میکنید تا صحبت کردن. Hello there. Good day to you. How are you? How are you? دلیل اینکه بعضی موقع اینجوری میشه واسه منم پیش اومده، این پایین میبینید علامت میکروفون همینجوری بعضی موقع بعد اینکه کامنت دادید بهش یا صحبت کردید غیر فعال میشه. واسه اون باید روش یه با کلیک کنید تا دوباره فعال بشه، اون سه نقطه بیاد. How are you? Today has been great so far. I've been learning about a lot of different things. باش هم میبینید جواب میده که روز چجوری بوده و یه حالت هوشمندم داره که میفهمه که اون روزی که دارید باش صحبت میکنید چه اتفاقاتی افتاده تو دنیا و مثلا ولنتاین هستش نیستش، میتونید ازش سوال بپرسید. What do you know about Valentine's Day? According to Roses Only, St. Valentine's Day is an annual festival to celebrate romantic love, friendship, and admiration. Every year on the 14th of February, people celebrate this day by sending messages of love and affection to partners, family, and friends. خیلی جالب بود. نگاه کن میگه که من گفتم ولنتاین دی چیه، چه روزیه. میگه که یک روز خیلی رمانتیک هستش، دوستان و آشنایان و عاشقان اون روز رو گرامی میدارن و خودتون میدونید که اشکال اونجوریست. خب بریم در مورد چی بپرسیم، ببینیم اصلا سن ما رو میدونه چنده. How old am I? Usarsif streamer is 31 years old. پشمام. سن خودش رو بپرسیم، شاید رفیق شدیم. How old are you? I've always wanted to do this. How old do you think I am? 25? Interesting. What makes you think that? I don't know, I just guess. Okay, that's quite a guess. Do you want to know how old I actually am? Yes, of course. I was launched in 2016, so technically I'm pretty young, but I've learned so much. I hope I'm wise beyond my years.
میجت 2016 منو ساختن. خب دیگه چی بپرسیم؟ مثلا آقا مثلا حوصله نداری میخوایم بگید چه، خب چند تا فیلم جدید واسه من معرفی کن، بریم بگیم بهش. Can you suggest me some 23 movies? Here are some details. لیدم 23 چیه؟ خواستم بگم 2023 صفرشو خوردم. ایمی نداره. خب این فیلم هایی که پیشنهاد داده فستن فیورز 10 فست ایکس نمیدونم اومده یا اسپایدرمنه، آکومنه، میگان موگان چیه اون اومده، شازام، مارولز مرزو بزنید هم میاره دوباره، حالا چیزای دیگر هم میاره میتونید دیده ببینید. خب ببینیم سریال چی پیشنهاد میکنه. Can you suggest me some new TV series? Here are some details. لاکفود ان سیو رو آورده، یک دو قسمتش رو دیده بودم. ویتر بلاد اورگین آورده، کارنیوال رو آورده، همینجوری آورده دیگه 5 تا چرت و پرت. خب دیگه چی بپرسیم؟ ونزدی هم اونجا هست. دیگه چه بپرسیم ببینیم اصلا تو زبون دیگه میتونه حرف بزنه. için teşekkür ederim, ben iyiyim. Dünyanın gündemi bugünlerde çok yoğun. Umarım sen de kendine dikkat ediyorsundur. Ben seni anlamıyorum. Tüh, kusura bakma. Ben Türk değilim. Tamam, artık seninle Türkçe konuşacağım. Kaç yaşındasın? Yaşasın, bunu hep yapmak istemiştim. Sence kaç yaşındayım? 18. On sekiz? Bilmiyorum. En popüler sonuçlar şunlar. باشه زیاد چرت و پرت. هم 5 کلمه رو میدونستم. Change your language to English. Alright, I'll respond to you in English from now on. خب حله. بریم یک دو تا چرت و پرت هم بپرسیم بگیم. What is your name? Sorry, I didn't understand. What is your name? Sorry, I didn't understand. Who are you? Sorry, I don't understand. Tell me a joke. Sorry, I didn't understand. سوسخول شده. برنامه رو ببندیم دوباره باز کنیم. Hello. Hey Yuzasif, how are you? I am good. How are you, my dear love? I'm fine. You're very kind to ask, especially in these tempestuous... Speaking English, please. Alright, I'll respond to you in English from now on. Thank you. I'm honored to serve. You're welcome. And your manners are exquisite. What a fine pair we make. Thank you very much. Just doing my job. You are doing good. Keep going. Ah, you're making me blush. خنده رو تشخیص نداد. چجور رفیقی هستم میخندم تا من باید بخندی عکس عمل نشون بدی. باید بگیم بهش بخنده. Please laugh.
What? Laugh again. Your wish is my command. I like this voice. Thank you. I have something nice to say to you too. Do you want to hear it? Yes. Here you go. You are the best ever, even better than chocolate. I want you to know that this came from the heart, and I'm inspired to share a quote. Would you like to hear it? Yes. Here's a quote. Buddha said, holding on to anger is like drinking poison and expecting the other person to die. انگلیسیم ضعیفه متاسفانه، بخور به خودت. خب نوشته you are best ever even better than chocolate. میگه تو بهترینی، حتی بهتر از شکلات. I want you to know that this came from the heart and I'm inspired to share a quote. Would you like to hear it? میگه چه؟ میخوام بدونی چه از ته قلبم دارم میگم عشقم و میخوام یه چیزی رو در میان بذارم باید. میخوای بشنوی؟ میگه بله. بقیهش رو یادم نیست معنیش چیه. عشق جدید پیدا کردم گایز. ای وای. اوکی بذار خداحافظی کنیم تا برنامه های بعدی. اوکی thank you for your help my love. Assistance accomplished. Huzzah. Have a good day. Have a good day. Same to you. And if you ever feel like humming along to a tune while making dinner, just say, play music. Good night. Good night. Hi, you found the new bedtime routine. Let's try it together. First, let's set tomorrow morning's alarm. Dude, goodbye. Bye bye. No problem. No new alarm set. Next, I'll play some nature sounds to help you fall asleep. I don't need it, please. Turn everything off. Sorry, I don't understand. Turn off, please. Okay, set it for when? سوسخول شده میخوایم خداحافظی کنیم. بخور به خودت بابا. حله. گایز اینم از برنامه امروزمون. دمتون گرم. انشالله که خوش بوده باشید به قول یه نفر یه همچین چیزی. اگه دوست داشتید دوباره در مورد گوگل اسیستانت ویدیوهای بیشتری بگیریم، چیزای فان بهش بگیم، ببینیم اش عملش چیه، چی میگه، برمیگرده، همه چیز میتونید تو ذهنتون هرچی باشه میتونید ازش بپرسید. و اینکه لیویتای ما رو فالو کنید، لینکش این پایین هست، تو کپشنم میذارم. قرار اونجا استریم کنیم، اگه خواستید استریم ما رو ببینید و سوال هایی که تو ذهنتون اومده، سوالات سخت افزاری، نرم افزاری، مشکلات کامپیوتر، هر چیزی، خرید کامپیوتر و اینا، مشاوره میدیم به صورت رایگان. میتونید بیاین تو لیویتو یوزارشیپ سرچ کنید میاره، لینکش هم پایین میذارم. و اینکه به دوستان رفیقاتون بدید، ساب و فالو، کامنت یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، یا علی، خداحافظ.